سلام عرض میکنم خدمت همه شما دوستان عزیز، با یک ویدیو آموزشی دیگه از شبکه یک فکر نو در خدمت شما هستم. خب دوستان، اگه تا الان ویدیوهای من رو دنبال کردین، باید بدونین که دراپ شیپینگ چی هست، چه جنس هایی رو باید و چه جنس هایی رو نباید دراپ شیپ کنین، از چه وبسایت هایی باید و از چه وبسایت هایی نباید دراپ شیپ کنین، میدونین که چه جوری از ایتسی به فیسبوک دراپ شیپ کنین و باید بدونین که چجوری در فیسبوک شما میتونین جنساتون رو تبلیغ کنین. وقتی که شما بیزینس دراپ شیپینگ خودتون رو شروع میکنین، دو حالت پیش میاد. یک حالت این هست که شما ایده ای ندارین، به خاطر همین شما میرین دنبال سوپلایر میگردین، دنبال جنس خوب میگردین، تحقیق میکنین و فکر میکنین فلان جنس خوب به فروش میره و شروع میکنین اون رو به دراپ شیپ کردن. در این صورت شما ایده از شما نبوده، طرف یک شخص دیگه است و اون جنس رو تولید میکنه، دیزاینش کرده و شما از اون جنس خوشتون اومده و فکر میکنین که این جنس خوبه برای دراپ شیپ کردن و شروع میکنین به دراپ شیپ کردن اون جنس. پس ایده از شما نبوده. این حالت اوله. در حالت دوم شما ایده دارین، یعنی میخواین که دیزاین اون جنس رو تغییر بدین، پس میرین دنبال کسی میگردین که حاضر باشه ایده شما رو قبول کنه، دیزاین اون جنس رو به صورتی که شما میخواین تغییر بده، و وقتی که این کار رو کردن شما میرین اون جنس رو دراپ شیپ میکنین. در ویدیوی قبلیم وقتی که من اون مجسمه رو از ایتسی گرفتم و در فیسبوک دراپ شیپ کردم، اون حالت اوله، یعنی من هیچ ایده ای نداشتم، یعنی دیزاین از من نبود. تنها کاری که من کردم ایده و دیزاین کسی دیگر رو گرفتم و در فیسبوک به حساب اونجا دراپ شیپ کردم. در این ویدیو میخوام که در مورد حالت دوم با هم صحبت کنیم، در مورد نوعی که شما میتونین دیزاین خودتون رو روی جنس بذارین و بعد اون رو دراپ شیپ کنین. پس با ما همراه باشید. سلام، به شبکه یوتیوب یک فکر نو خوش اومدین. در این کانال ما شما رو با روش‌های جدید کسب درآمد از طریق اینترنت، ارزهای دیجیتال و نرم افزارهای پرکاربرد آشنا می‌کنیم. همه ویدیوهای ما به زبان فارسی و برای همه فارسی زبان‌های عزیز ساخته شده. پس اگه دوست دارین با جدیدترین ها در دنیا آشنا بشین، شبکه ما رو سابسکرایب کنین و با لایکاتون به ما قوت قلب بدین. خیلی ممنون. خب دوستان، به صفحه دسکتاپ من خوش اومدین. برای اینکه ویدیو طولانی نشه، من مستقیم میرم سر اصل مطلب که فروش دراپ شیپ کردن اجناسی هست که شما دیزاینش رو انجام میدین. من در اینجا 4 تا وبسایت رو باز کردم، ولی مطمئنم بیشتر از 4 تا وبسایت هست، ولی همه این وبسایت ها همین کار رو برای شما انجام میده که دیزاین شما رو میگیره و اون رو به حساب روی اجناسی که خیلی پرکاربرد هستن میزنه و اونها رو شما میتونین دراپ شیپ کنین. وبسایت اولی تیسپرینگ هست، اینجا من باز کردم. بعد وبسایت پرینتیفای هست، وبسایت پرینتفول هست و وبسایت مرج بای آمازون. همه اینها کارشون همین هست که دیزاین شما رو میگیره، ایده شما رو میگیره و روی اجناس پرکاربرد به حساب پرینت میکنه و میفرسته. خیلی وبسایت های دیگه هم هستن که به حساب این کارو میکنن. این 4 تا معروف ترین اونها هست. به حساب یه دونه وبسایت دیگه هم هست به اسم برد بابل فکر کنم. الان من بازش نکردم، ولی اون هم از وبسایت هایی هست که دقیقاً همین کار رو برای شما انجام میده. خب 4 تا هست. به این همه این وبسایت ها میگن به حساب وبسایت هایی که سرویس پرینت آن دمند به حساب عرضه میکنه به مشتریاشون. پرینت آن دمند یعنی که پرینت وقتی پرینت میکنن، وقتی که مثلا این دیزاین رو انجام میدن که درخواستش باشه، یعنی که تا وقتی که کسی اون جنس رو از شما نخره اون کار پرینت رو انجام نمیده. خب اینها 4 تا هست. من امروز میخوایم که در مورد تیسپرینگ فقط با هم صحبت کنیم. من اکاونت اینجا الان درست میکنم و میریم داخل تیسپرینگ که ببینیم چه قابلیت هایی داره.
خب من در تیسپرینگ هستم، من این چارتای ستای دیگر رو میبندم و در ویدیوهای بعدی انشالله اگه شد یه سری به اون وبسایت های دیگه هم میزنیم. خب برای اینکه شروع کنیم من اینجا استارت کرییتینگ رو میزنم. اینجا میخواد از شما که ساین اپ کنین، پس اول اسمتون رو میدین. اوکی، ایمیل آدرس میخواد از شما. خب این هم ایمیل آدرس، پسورد. اوکی پس شد اسم، ایمیل آدرس و پسورد. اینجا هم کلیک میکنیم که ما ربات نیستیم و میزنیم روی قسمت ساین اپ. اوکی خب در اینجا میگه که اسم استورتون رو بذارین به حساب. میتونین هر اسمی بذارین، البته فکر کنم باید اویلیبل باشه. من اینجا یه دونه رو امتحان میکنم به حساب، اصلا میزنه همین نیو آیدیا. و کانتینیو رو کلیک میکنیم. خب یه دونه ویلکام پیج میاد که این رو من میبندم اینجا. بعد مستقیم میاد سر اینکه شما میتونین الان پروداکت خودتون رو انتخاب کنین. الان شما در اینجا میتونین انتخاب کنین چه به حساب جنسی رو میخواین دیزاینش کنین. بست سلرز معمولا بهترین ها هستن که جنساشون یکم بهتر هست. به حساب اینجا نوشته که سلیم فیت 50%، مثلا جنسش چی هست 25%. ما امروز همین رو انتخاب میکنیم. قبل از اینکه وارد قسمت دیزاین بشیم من خواستم یه سری چیزها رو اینجا به شما توضیح بدم. این قسمت همه اجناسی هست که شما میتونین دیزاین کنین، مثلا اینها تیشرت مردانه، تیشرت زنانه داره، به حساب اکسسوریز مثلا میتونین بالشت هم دیزاین کنین، به حساب لباس های خانما، مردا، عکس دیگه، هوم دکور، خلاصه اینها، همه اینها هستن و شما میتونید همه اینها رو دیزاین کنین. در این قسمت خیلی سریع اگه من بگم، این قسمت قسمتی که هست که به صفحه اولی میره. کرییت همون صفحه‌ای بود که ما اونجا بودیم. اینجا قسمت بعدی انالیتیکس هست که قسمتی هست که وقتی که شما جنس رو فروختین به شما نمودار نشون میده که چقدر سود کردین، چند تا جنس فروختین و اینجور چیزها. لیستینگ جایی هست که وقتی جنس رو شما دیزاین کردین و گذاشتین برای فروش، اینجا لیست میشه براتون، حالا 5 تا 6 تا هر چقدر دیزاین کردین اینجا برای شما میاد. قسمت استور اصلا مهم نیست، اصلا دور این یکی خط بکشین، چون این جایی هست که حساب استور شماست، شما باید برین دومین بخرین و اینها. من خودم ازش استفاده نکردم، نمیخوام سر شما را اصلا کلن به درد بیارم با این، پس این هیچی اصلا. پی اوت این هم هیچی، این قسمت فقط قسمت ستینگ، باید برین اینجا بیاین پایین این قسمت و آدرس پیپل خودتون رو بذارین که بتونن به شما پول بدن به حساب، و پیپل رو هم میتونین بعداً به بانک خودتون وصل کنین و پولی که به پیپل برای شما اومد بفرستین به بانکتون. پس این قسمت پی اوت بود، قسمت ستینگ بود که اینجا گفته بود برین. پرچس لازم ندارین شما اصلا بهش نگاه کنین، فقط اگه جای سابسکرایب کردین و یعنی تیسپرینگ از شما فیسی خواست میان اینجا به حساب اد میکنین پیمنت متد خودتون رو که از شما بتونین پول تیسپرینگ رو بدین اگه خواستن، ولی شما لازم ندارین که پولی به تیسپرینگ بدین. تولز اینها، پروموشن، مسیجینگ، پرایس دیسکاونت اینها لازم ندارین.
همین الان به شما میگم اصلا سرتون رو بخواد با اینها به درد نیاد. اینتیگریشن یوتیوب و اینها هست که بعدا در مورد اینها صحبت میکنیم، اینها چیز مهمی نیستن. داخل کرییت میاییم که جنسمون رو دیزاین کنیم. ببینین من الان میگم به شما چجوری دیزاین کنیم، ولی روش دیزاین کردن مهم نیست، چی دیزاین کنین و چه دیزاینی داشته باشین اون مهمه. من الان میتونم خیلی راحت بیام روی یکی از اینها مثلا کلیک کنم، بعد یه دونه عکس بیارم اینجا، مثلا این شد این، الان این دیزاین منه، درسته؟ به همین راحتی من الان دیزاین کردم اینجا و این مهم نیست اصلا، چون من فقط اینجا در این ویدیو به شما یاد میدم چجوری عکس بذارین اینجا به حساب دیزاین کنین، ولی مهم اینه که چی بذارین اینجا. یعنی این دیزاین الان دیزاین من نیست، من رفتم این رو از به حساب گوگل کپی کردم. مثلا میتونم این رو پاکش کنم، این گربه رو مثلا من رفتم از گوگل به حساب کت نوشتم، اولین عکسی که اومد انتخابش کردم. مثلا الان داگ بنویسم 100 عکس میاد اینجا که من میتونم بذارم، ولی فکر میکنین به فروش میره؟ نه، عمرن اینطوری به حساب موفق بشین. پس اگه فکر میکنین که آره من میرم اینجا خیلی راحت عکس رو از یه جایی میگیرم میذارم اینجا و ملت میان میخرن، کور خوندین. اصلا همچین اتفاقی نمیفته، مگر اینکه خیلی خیلی به حساب خوش شانس باشین. خلاصه اینطوری کار شما به جایی نمیرسه. مهم نوع دیزاین شما، دیزاین شما باید خیلی یونیک، باید خیلی جالب و باید خیلی به حساب مخصوص مثلا تیشرت باشه، یعنی یه معنی داشته باشه. خلاصه من یه ویدیوی کلی دیگه در مورد دیزاین دارم برای شما باید بذارم، چون اون خیلی بحث دیتیلی داخل در دیتیل باید بریم که ببینیم چه چیزهایی رو دیزاین کنیم، چه جوری دیزاین کنیم و چه جوری تبلیغات رو انجام بدیم. و به حساب این خلاصه اینطوری بگم، خیلی روک و پوسکنده، شما خیلی راحت میتونید خودتون هم اینها رو انجام بدین. فقط در ویدیوی بعدی من هست که مهمتر از این ویدیو هست، اینجا چیز خاصی نداره. مثلا الان این رو عکس رو گذاشتم، من الان اینجا میگه که به حساب رنگاش رو انتخاب کنم، خیلی راحت انتخاب میکنم. راستی یه دونه یه مسئله که معمولا رنگ‌های روشن کمتر به فروش میرن نسبت به رنگ‌های رنگارنگ یا تیره، پس سعی کنین وقتی که رنگ رو انتخاب میکنین قسمت بیشتر رنگ‌های تیره رو انتخاب کنین. خب این قسمت رنگ‌ها بود خیلی سریع. بعد اینجا میگه که کدومش رو به حساب کسی که میخره کدوم رنگش رو ببینه، من میگم که این رنگ تیره رو ببینه مثلا. اوکی اینجا دیزاین پریویو. خب پس کسانی که جنس رو اول میبینن رنگ تیرش رو میبینن، این رو شاید ببینن. خب این پایین هم گفته که مثلا قیمتتون رو بذارین. الان ما 11 دلار سود میکنیم اگه این جنس رو 25.99 دلار بفروشیم. من این رو میکنم 19.99 چون من گرون فروش نیستم که 5 دلار سود کنم. شما میتونین این رو هر چی خواستین تغییر بده. این پرایس در مثلا یونایتد استیت هست، در پرایس آمریکا، ولی میگه که اگه مثلا در اروپا اگه خواستین بفروشین چی؟ من میگم چون حالا اروپا است 22.99 که 5.99 یورو به حساب سود کنم در اون جنس. یک قسمت دیگه هم که باید توضیح بدم این هست که اینجا نوشته good quality of the picture. good اگه good بود به درد نمیخوره، باید great باشه، یعنی باید خیلی خوب باشه. وقتی که من جنس رو کوچیک کنم اینجا مینویسه سبز میشه و great میشه. الان این درست پرینت میشه، خانه درست پرینت میشه و خوب، ولی اگه این باشه
چیز جالبی نمیشه. پس حتما باید ایمیج شما great باشه، نه good. حتی اگه مثلا poor باشه این رو اصلا قبول نمیکنه. مثلا این رو من بزنم میگه که poor هست. پس باید حداقل good باشه، ولی شما باید حتما 100% great رو انتخاب کنید. من الان برای اینکه عکسی ندارم که great باشه همین رو میذارم و continue. اینجا میگه که ما این دیزاین شما رو به چند تا روی چند تا جنس دیگه هم میتونیم بذاریم. میخواییم بذاریم یا نمیخواییم؟ ما میگیم که نه نمیخواییم. حالا میخواییم. میگم که روی این هودی هم بزنه به جهنم زرار. دان البته میتونه روی مثلا هودی های مردانه هم بزنه، میتونه حتی روی این به حساب حالا هرچی هست این روی این هم بزنه، ولی من فعلا میخوام روی همین دوتا فقط باشه. شما میتونید اون رو عوضش کنید. فقط حواستون باشه مثلا الان قیمت اون هودی $52.99 هست، ولی اون تیشرتش که ما انتخاب کردیم $19. شما میتونید اینجا روش کلیک کنین و ادیتش کنین. خلاصه کار خاصی نداره اونجا. continue. در اینجا اسم از شما میخواد، تایتل. مثلا من میتونم بنویسم I'm happy هودی. شما میتونید اسمش را هرچی که دوست داشتین بذارین، بستگی به دیزاین خودتون داره. دیسکریپشن حتما میخواد. دیسکریپشنش رو حساب من یه دقیقه، من این رو یه دفعه دیگه بازش کنم. اینجا ما این رو انتخاب کردیم. ببینید نوشته اسلیم فیت 100% کاتون، یا همون کتان خودمون. این رو من دوست دارم توی یه حساب دیسکریپشن هم بنویسم، چون جنس رو شما مشخص میکنه. حالا شما میتونین خیلی چیزهای دیگه هم بنویسین، بستگی داره که مثلا دیزاینتون چی هست. خب این هم از این. این رو انتخاب کردیم قبلا، چون گفته بودیم که آها این، چون این در مورد هودی صحبت میکنه میگه که کدوم عکس رو ببینه، ما همین رو اولی رو انتخاب میکنیم. بعد اینجا visibility public. الان private میتونیم بذارین، unlisted هم میتونیم بذارین. وقتی public باشه همه میتونن ببینن، وقتی که private باشه فقط شما میتونین ببینین، وقتی که unlisted باشه هیچ کس نمیتونه ببینه. الان نمیدونم این یکیش چی از خدایش، چون unlisted معنی نداره. خلاص الان public. آها فکر کنم این یکی اینطوری است که مثلا لیست نشده ولی شما میتونید ببینید. خلاص اون انتانش کنه. این قسمت استور ما اسمش میاد، کلید آخر پابلیش لیستینگ هست که میزنیم و اینجا میگه که جنس شما پابلیش شد و الان برای فروش آماده است. Your listing is live. Continue. و اینجا می نویسه که حساب تبریک میگه. خب share URL، لینک این جنستون رو میتونید کپی کنین، هر جایی که دوست داشتین میتونین پیستش کنین. من الان اینجا پیست میکنم که به شما نشون بدم چجوری میاد. اینطوری میاد، مثلا این هودی هست اینطوری، و این بغل جنسای دیگه ای ما هست، نش other product. مثلا این تیشرتی هست که ما اول دیزاین کردیم که رنگ های مختلفی هم داره، سایز های مختلفی هم داره. خب این جنسش $19 هست، این $52. خب این رو شما میتونید در فیسبوک بذارین، میتونید در اینستاگرامتون بذارین، یا هر جایی بعد میتونن ملت بیان بخرن و وقتی خریدن میان چی میکنن. ولی خیلی خودمونی و راحت به شما بگم این کار رو انجام ندید. شما فقط از اسپرینگ استفاده میکنید، تی اسپرینگ استفاده میکنید که جنستون رو دیزاین کنید. ولی اگه که فکر میکنید میتونید اینطوری خیلی راحت مثلا بفروشینش، نه اصلا اینطوری نیست. شکست میخورین، با کله میخورین، به
زمین، مگر اینکه خیلی خوش شانس باشن، حالا اونش رو من نمیدونم. راستی یک مسئله دیگه، این قسمت پروداکت دیتیل یه چیزای خاص خودش رو همین به حساب تیشرت میاره پایین، اینجا برای شما میذاره و دلیوریش رو هم مینویسه برای شما، پس لازم نیست شما نگران اونها باشید. خب ویدیوی بعدی من هست که خیلی مهم هست در این مورد، در مورد دیزاین هست، یعنی شما خودتون رو هم بکشین. یعنی من خودم رو کشتم یه مدت، اومدم 50 تا 60 تا دیزاین کپی کردم، بعضیشو خودم درست کردم، نمیدونستم چیکار میکنم، گذاشتم اینجا به استاپ، یه دونش هم فروش نرفت خداییش میگم. پس فکر نکنین که این کاری هست که شبه شما رو پولدار میکنه یا مثلا خیلی راحت میتونین پولدار بشین از این طریق، نه، باید واقعا بدونین دیزاین کنین، خیلی را به حساب وقتش این روی وبسایت وقت شما الان نمیگذره. به حساب من در عرض 2 دقیقه میتونم بیام اینجا و جنسم رو بذارم، این مهم نیست، مهم وقتی هست که شما میذارین روی دیزاین این جنس که چه چیزی دیزاین باشه. بعضی از دیزاین ها خیلی خوب به فروش میره، بعضیشون اصلا به فروش نمیره. پس ویدیوی بعدی من رو که در مورد دیزاین هست از دست ندین. بعد این در مورد تیسپرینگ هست، دقیقا همه اینها میتونه در مورد پرینت فای باشه، میتونه در مورد پرینت فول باشه، میتونه در مورد آمازون مرچ باشه. پس من الان در تیسپرینگ این کارا رو کردم، دقیقا مثل همینها در اونها هست. پس در ویدیوهای بعدیم دیزاین رو میگم و در ویدیوهای بعدی یه سری خیلی کوچیک میخوام که پرینت فول، پرینت فای و آمازون مرچ رو هم توضیح بدم. خب دیگه سرتون رو به درد نیارم، این بود خیلی راحت اکاونت درست کردن در تی اسپرینگ و دیزاین کردن جنس اول. الان من اینجا بیام در داخل لیستینگ، این جنس من الان لیست شده اینجا و وقتی که به فروش بره به حساب به من به ایمیلم ایمیل میاد که آره جنس شما به فروش رفته و شما میتونین بیاین اینجا و به حساب وقتی که جنس شما به فروش رفت اینجا یه آپشن دیگه میاد که به حساب فولفیل اوردر، بعد اونجا میتونین که روش کلیک کنین و بقیه کارها رو تی اسپرینگ برای شما انجام میده. شما لازم برای شما این جنس رو پرینت میکنه، بسته بندی میکنه و میفرسته مستقیم به آدرس کسی که جنس رو از شما خریده. خب امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه، بازم خیلی تاکید میکنم ویدیوی بعدی من که در مورد دیزاین هست رو حتما ببینین قبل از اینکه شروع به هر کاری بکنین که باز هم اشتباهات من رو مرتکب نشین. خب لایک ویدیوهای ما یادتون نره، اگه تازه اومدین به این چنل خواهش میکنم سابسکرایب کنین، ضرر نمیکنین، هر سوالی رو داشتین در قسمت کامنت بذارین، من حتما جواب میدم. موفق باشید، خدا نگهدارشون.